همای سعادت، از جمله پرنده‌های اساطیری که در طول قرون گذشته تا به امروز دستمایه مضامین متعددی در شعر شاعران و آثار نویسندگان بوده. هدف ما از این اپیزود بررسی معنایی این پرنده اسرارآمیز از دوران اساطیری تا به امروزه. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو به گونه دیگه‌ای روایت بکنیم تا ارتباط نسل جوان ما با قصه های این سرزمین حفظ بشه و بفهمن که چه گوهر نایابی در ادبیات این سرزمین خفته که ما میخوایم اون رو دوباره زنده بکنیم. امیدوارم که لذت ببرید و سابسکرایب ما یادتون نره و اگر دوست داشتید لطف کنید لایک و کامنت برای ما بگذارید تا ما بتونیم به این مسیر ادامه بدیم. اما بریم سراغ تغذیه هما. هما خارج از دنیای اسطوره‌ای و در جایگاه یک پرنده واقعی از گونه کرکس هاست، اما برخلاف کرکس ها غذای هما فقط استخوانه. هما استخوانها رو از زمین بر می داره و از بالا به روی صخره ها رها میکنه و بعد از قطعه قطعه شدن اونها مغز استخوان رو میخوره. این ویژگی هما دستمایه مضامین شاعرانه زیادی قرار گرفته و به تعابیر مختلفی در شعر به کار رفته. انوری هما رو ریزخوار استخوان‌های گران دشمنان ممدوح خودش میدونه، یعنی بدخواه‌های پادشاهش رو یا کسی که داشته ستایشش میکرده رو اینطور توصیف کرده که هما ریزخوار استخوان‌های گران دشمنانه. هما اما با اینکه اصالتی ایرانی داره، شاعران بعد از اسلام زیادی همون رو با عناصر مذهبی تلفیق کردن که موجب زایایی مفاهیم متنوع در ادبیات ایرانی شده، مثل هما در کنار کعبه، هما زیر عرش معلا و ارتباطش با آیت الکرسی و غیره. اما بریم سراغ قرون بعدی، بیایم جلوتر. هما در نگاه شاعران قرن هفتم و نهم. اینجا اون نقطه سیاه تاریخه که با حمله مغول‌ها گره میخوره، جایی که با حمله چنگیزخان به ایران خوارزمشاهیان سقوط میکنن و ایلخانان به روی کار میان و هولاکو خان نوی چنگیز در سال 1256 میلادی بنیانگذار این سلسله در ایران میشه. اما بعد از حمله مغول، شعر در ایران جایگاه قبلی خودش رو در دربار شاهان از دست میده و اغلب شاعرها به مضامین اجتماعی و عرفانی رو میارن. مضامینی مثل ستایش معشوق آسمانی، اعتقاد به قضا و قدر، بی‌اعتباری دنیا و گرایش به هویت ملی دینی جای مضامین دوره پیشین رو میگیره. میبینید شعر چقدر همگام با وضعیت معیشت و جامعه پیش میره؟ پیشتاز شاعران عارف این دوره کی بود؟ عطار نیشابوری. چرا که نه تنها در شعر این دوره بلکه در نثرش هم چهره هما به عنوان اسطوره ایرانی هم رنگ دینی و عرفانی میگیره. هما در این دوره نمادهای متفاوتی به خودش میگیره. نماد زهد در منطقه طیر عطار، زمانی که مرغان با هدایت هدهد در مسیر رسیدن به سیمرغ قرار دارن، در میان فوج پرندگان تعدادی از جمله هما از حرکت می ایستن.
هما با تمام صفات نیکش در منطق الطیر عطار بسیار مغرور و شیفته ظاهر خودشه و نماد کسانیه که شیفته نفوذ و تأثیر خودشون در اجتماع میشن و از راه زهد و گوشه‌نشینی میخوان در ارباب جاه و مقام نفوذ داشته باشن. در اسرارنامه عطار اما هما به سگ تشبیه شده. همای عالم ار سلطان نشانه است، چو سگ باری کنون با استخوان است. ویژگی بعدی هما در اون دوره بلند پروازیه. شاعران اون دوره از این ویژگی برای تبیین جایگاه معشوق آسمانی و دور از دسترس بودن اون بهره می بردن. حافظ جایگاه معشوق یا ممدوح رو بسی فراتر از هما می دونه. همای اوج سعادت به دام ما افتد، اگر تو را گذری بر مقام ما افتد. یا در جای دیگه زلف سیاه معشوق رو به پرهای سیاه رنگ هما تشبیه کرده. همای زلف شاهین شهپرت را، دل شاهان عالم زیر پر باد. اما در همون قرن هشتم خواجوی کرمانی ترکیب همای عشق رو در غزلیات خودش به کار برده و معشوق رو از نظر دوردست بودن مبارکی به هما تشبیه میکنه. تو آن خجسته همای بلند پروازی، که در هوای تو پر میزند کبوتر دل. در اشعار این دوره فر هما که پیشتر در موردش صحبت کردیم بیشتر مضمون عاشقانه داره. به بیان دیگه دل بیمقدار عاشق در عشق جانان فر همایی پیدا میکنه. حضرت حافظ در همین راستا میگه محترم دار دلم کین مگس قند پرست، تا هوادار تو شد فر همایی دارد. اما نسبت به شاعران پیشین، شاعران این دوره در مقایسه با سایر ویژگی‌های هما کمتر به فر هما توجه نشون دادن. گویا آثار تاخت و تاز مغول‌ها و حاکمیت غاصبانه‌شون اون تصور مبارکی و فر و شکوه سلطنت رو از ذهن شاعرهای اون دوره پاک کرده. اما یکی دیگه از ویژگی‌های هما سایه مبارکشه که حافظ و سعدی در شعر بهش پرداختن. حضرت سعدی میگه تو همایی و من خسته بیچاره گدای، پادشاهی کنم ار سایه به من برفکنی. دیگران چون بروند از نظر از دل بروند، تو چنان در دل من رفتی که جان در بدنی. نمونه های بیشتری از ویژگی سایه‌وار هما در شعرهای حافظ، سعدی و مولانا وجود داره که با یک گشت و گذار کوچیک میتونید پیداش بکنید. هما در اشعار قرن دهم تا پایان قرن 12 این دوره آغاز حکومت صفویان تا انقلاب مشروطه است که فراز و نشیب‌هایی رو برای ایران به همراه داره. از سمتی با پیروزی‌های نظامی پادشاهانی مثل شاه اسماعیل، شاه عباس صفوی و نادرشاه افشار و خان زند همراهه و از سمت دیگه با فرمانروایی مردانی نالایق، اگرچه که وحدت ملی و تمامیت ایران که با حمله تازیان و هجوم مغول و تیمور از میان رفته بود دوباره احیا شد، ولی در همون حال دوران جدیدی از تنزل فکری و عقلی و ادبی هم در ایران پیریزی میشه. توی این دوران رشد و شکوفایی چشمگیری در ادبیات و شعر فارسی اتفاق نمیفته. بی‌توجهی دربار صفوی به شعر و در عین حال ادبگرایی سلاطین هند به شعر شاعرهای ایرانی رو به خودش جلب میکنه. خروج شعر از دربار موجب میشه که پیشوران کم سواد به شعر روی بیارن و بیمایگی و سستی در شعر گسترش پیدا کنه. برای همین بازگشت به شیوه و الگوی گذشتگان در شعر رونق میگیره. اما به سبب فقر فرهنگی شاعران اکثر آثاری که به وجود میاد چیزی جز تقلید و تکرار همون گفته های پیشین نیست. در این اوضاع آشفته گرایش به اساطیر ملی دو صورت پیدا میکنه.
در دوره صفویان شعرا به دنبال یافتن مضامین تازه هستند و یک تصویر متضاد و متناقضی از مرغ هما رو بیان میکنن. در حالت دوم و همزمان با اوایل قاجار هم اساطیر ملی خیلی زیاد با عناصر مذهبی گره میخورن و ویژگی‌های ملی اون تحت شعاع نمادهای مذهبی قرار میگیره. اما در این دوره در قیاس با دوره‌های پیشین از ارزش هما کم میشه. اغلب شعرای قرن دهم و 11 سایه هما رو زودگذر و تیره میبینن و اون رو دلیلی بر ناپایداری دولت و سعادت تلقی میکنن. در نظر اونها دولتی که برخاسته از سایه و بال هما باشه گذراست، چرا که سعادت از نظر اونها یک امر ذاتیه. برای مثال صائب چهره هما رو چندان مثبت جلوه نمیده. سعادت ازلی جو که در گذر باشد، سعادتی که زبال و پر هما بخشند. یا کسانی رو که به امید همای سعادتن بی سعادت میدونه. ما گذشتیم از هما و سایه اقبال او، تا کدامین بی سعادت بر سر خود جا دهد. اما آقای صائب به این راضی نمیشه و حتی سایه دیوار رو به سایه هما ترجیح میده. بال هما را به سایه نشینان گذاشتیم، با داغ عشق زینت افسر چه حاجت است. بیدل دهلوی هم سعادت رو بر تکیه به اعتماد به نفس و ویژگی‌های فردی میدونه تا خوش اقبالی که از طریق همای به آدم منتقل بشه. از بال هما کیست کشد ننگ سعادت، بیدل ز سر ما نشود سایه ما کم. اما برخی دیگه از شاعران مثل وحشی بافقی خوشحالن که در روزگار نامساعد لااقل فر هما و سایه اون باقی مونده. اما چهره مثبت هما در دوره قاجار رو هم کمی بهش بپردازیم. انقدرها هم دیگه چهرش سیاه و تیره نبوده. تغییر نگاه به هما و ارج نهادنش بهش در دوره قاجار تابع توجه دربار به شاعران و بازگشت تفکر شاعران عهد قاجاری به دوران کهنه. اینجایی که توجه به شاعرها دوباره در طی دربار اتفاق میفته، هما هم چهره مثبت پیدا میکنه. برای مثال فروغ بسطامی شاعر مدیح سرای قاجاری ناصرالدین شاه رو به همای زرین بال تشبیه کرده. میتونیم تصور کنیم که قبله عالم با اون شکم گنده همای در حال پرواز در ارتفاع کمی میشده. حالا شعر چیه؟ میگه به سایه تو خوشم ای همای زرین بال، که بر صنوبر دلها نشین من است تو را. یا خیلی از شاعران این دوره سایه هما رو خجسته دونستن و اون رو در پیوند با مفاهیم مذهبی به کار بردن. برای مثال وحشی بافقی کلیم کاشانی یا حزین لاهیجی که در مدح امامان شیعه از اون بهره بردن. این تفاوت پس دوره صفوی و قاجار رو هم بهش پرداختیم که نگاهشون به هما چقدر متفاوت بوده. اما حالا میرسیم به دوره معاصر. با پیروزی انقلاب مشروطه و تغییر و تحول توی فضای سیاسی و اجتماعی جامعه، شعر مشروطه رفته رفته از آب و رنگ سنتی خودش خارج میشه و از نظر مضمون بازتاب اوضاع سیاسی و اجتماعی ایران میشه که در نهایت به شعر نو منتهی میشه. اما در حال و هوای مشروطه کارکرد اسطوره رنگ دیگه‌ای به خودش میگیره. شاعر معاصر اسطوره ها رو منطبق با وضع موجود بازسازی میکنه. از جمله ویژگی‌های بارز هما در شعر بعد از مشروطیت نماد فرخندگی و همایونی بودن هماه. این ویژگی در راستای بیداری مردم به کار گرفته میشه و شعرا خجستگی هما رو در برابر شوم بودن بوف و خفاش و زاغ نشون میدن. برای مثال فرخی یزدی میگه هرگز به هما بوم برابر نشود، با بلبل باغ زاغ همسر نشود. یا عارف قزوینی برای نشون دادن بیکفایتی مجلس قانونگذار اون رو خونه جغدی میدونه که در شأن مرغ همایون فعال نیست.
هما گاهی هم در مضامین مدح و ستایش به کار رفته، همونطور که ایرج میرزا در مدح امیر نظام قصیده‌ای داره و حتی جلوتر ابتهاج در ستایش آزادی یا پروین اعتصامی در شعری تعلیمی از هما بهره گرفتن. برخی هم هما رو با مفاهیمی عاشقانه آمیخته کردن، مثل رهی معیری: تو همای سعادتی ز چه روی، صید غم گشته ای چو بوتیمار. اما قناعت جز به اون مفاهیمیه که اگرچه شاعران این دوره نسبت به دوره‌های پیشین کمتر بهش پرداختن، اما میشه به صراحت این رو گفت که مضمون قناعت با استخوانخواری هما همیشه پیوند داشته. پروین اعتصامی کسی رو روشن ضمیر میدونه که با داشتن نعمت‌های فراوان مثل هما به اندک مایه‌ای قناعت میکنه. روشن ضمیران که از این خانه گونه گون، قسمت همایوار بجز استخوان نداشت. اما در پایان هما، این پرنده اساطیری از دوران باستان تا به امروز بر آسمان ایران زمین پرواز کرده و بالهای بلندش سایه خیال مردم این سرزمین بوده. هرچند که همیشه با نیک اقبالی همراه نبوده، اما نمیتونیم منکر این بشیم که در روح جمعی و اسطوره‌ای ما همای نشان از سعادت داره و ما هم کماکان به امید سعادت این مرز و بوم، به پرواز این مرغ اساطیری در آسمان دل میبندیم. این بود قسمت ویژه همای سعادت از اسطوره تا به امروز. کمک بزرگی به ما میکنید که سابسکرایب بکنید کانال یوتیوب ما رو و لایک و کامنت بگذارید برای ما و این پادکست رو به سایر دوستانتون معرفی بکنید. من ایمان نجیمی به همراه اصلان، تدوینگر عزیزمون، این پادکست رو ساختیم. ممنونم از اصلان که ویدیوکست های جذاب این پادکست رو مدیریت میکنه و میسازه. تا قصه بعدی، قصتون بی غصه باشه.